و دنبال حمله و ورود پیکارجویان طالب به شهر فرا، ناامنی و ترور در داخل این شهر افزایش یافته است. با افزایش ناامنی و ترورهای اخیر در فرا، شماری از کارمندان ادارات دولتی وظایفشان را ترک کردند. اعضای شورای ولایتی فرا میگویند که با افزایش فعالیت پیکارجویان طالب در مرکز شهر فرا، شماری از نظامیان و ماموران ادارات ملکی وظایف خود را ترک نمودند. خیر محمد نورزایی عضو شورای ولایتی فرا هشدار میدهد که اگر وضعیت همین گونه ادامه یابد، در آینده نزدیک ادارات ملکی و نظامی با کمبود کارمند مواجه خواهند شد. اوز دست یو تروریستی عملی پا فرا که دیو میاشتی رئیس شروسی دی چی زموج وطنوال طول پا تشویش بانی دی او کارمندان دولت، مامورین دولت طول پا دی انتظار بانی دی چی تصمیم دادی دا پارینی ولی دی چی نور و ادارات تا او خپل وظیفه تازیر نستی. در همین حال بزرگان قومی در ولایت فرا وضعیت امنیتی و توقف و پروژه های زیربنایی در این ولایت را نگران کننده عنوان می کنند. غلام محی‌الدین یکی از بزرگان قومی فرا می گوید که مسئولان امنیتی در تامین امنیت این ولایت کمکاری کردند. انتخابات تو دپار غشتنه لری. زما وکیل دلتا غشتنی لری. والی مراجی وادی را کی. کماندان می وادی را کی. اداری طول استا و هیچ شای موجود نداری پر مخبانی. شارم دی. غط شارم دی. نو نپویشم چیز. سبوشی طرف. از سوی هم مسئولان اداره مالی فرا افزایش ناامنی در مرکز این ولایت را پذیرفته و میگویند که تلاش خواهند کرد تا امنیت در این ولایت تامین شود. عبدالبصیر سالنگی واری فرا گفته است که نیروهای امنیتی توان مقابله با هر رویداد در این ولایت را دارند. نیروهای دفاعی و امنیتی ما هر نوع مقابله در مقابل گروه طالبان دارند. یک بار میشه که یک مشکلی پیش آمد و طالبان در قسمت شهر آمدند. دوباره شکست خوردن. انشالله اطمینان میدیم که دیگه هر تکرار نمیشه و قوای دفاعی و امنیتی ما آماده هر نوع مقابله با گروه طالبان هستند. گزارش ها میرساند که برخی کارمندان نظامی و ملکی بعد از افزایش ترورها در فرا و دلیل نبود مسئولیت ترک وظیفه کردند. این در حالی است که در این اواخر به گونه تقریبی بیش از 30 نظامی و غیر نظامی در شهر فرا ترور شدند.